با عرض سلام، در مبحث قبلی به نحوه بکارگیری حالتهای تصریفی ضمایر شخصی و همچنین بکارگیری اسم و ضمیر پرداخته و سپس و صرف حالت نیز در جمله اشاره شد. اکنون به ادامه همان مبحث می‌پردازیم. حالت مفعول با واسطه با حرف اضافی در. مفهوم با واسطه با اضافه در زبان ترکی کالما درومو و یا دا حالی نامیده شده و با هماهنگی کوچک به شکل د دا یعنی با حرف آ و ا صرف می شود. برای مثال به فیلم های زیر توجه کنید. حالت در زبان ترکی با علامت دادا بیان و به شکل زیر صرف می شود. کلمه که آخرین حرف صداداران با آهنگ بالایی باشد به شرح زیر با پسوند ده در حالت تصریفی صرف می شود. مثال کتاب منده دیر کتاب منده دیر، اینک چمن دادر، کتاب کیم دادر، کتاب احمد دادر، قلم لاله دادر، او کیم دادر، کتاب من دادر، قلم سندادر، کتابلار بیزدادیرلر. کلمه که آخرین حرف صدادار آن با آهنگ پایینی باشد به شرح زیر در جمله به کار گرفته می شود. مثال من برادا یم، من باغدا یم، کتاب یاشار دادر، سو دریا دادر، آنا ماشن دادر، ماشن یول دادر، ماشن رسول دادر، یارپاق آغاز دادر. سوال او کیم دادر؟ جواب او اوندادر، او اوندا دیل، او یاشار دادر. بو کیم دادر؟ بو من دادر، بو اوندادر، او اونلاردا دیلدر، او اونلاردادر. در رابطه با حالت مفعول با واسطه در یا دادا و اشعار زیر توجه کنید. از کتاب علیار سفرلی. قارا ککلیک گنده من، کلگده سن گنده من، سن یاد قایا دیبنده، قوی قارالم گنده من. واحد گزلیم gözlərin söhbəti hər yanda olur. Bu məlahətli baxışlar quzi ceyranda olur. Təvəccüh. Fəl را mitəvan با pəsvəndə dər form fəl və ism bəkar girib. Bə fəl dər ləhzi ağazin kar təvəccüh kunid ki, dər məbhəs fəl xahəd amad. Dər zəban türki با حالت تصریفی در میتوان کلمه ساخت و با مفهوم مختلف به کار گرفت. لطفاً در همین رابطه به مبحث زیر توجه. حالت مفعول با واسطه در با اسم و ضمیر و کلمه ردی کی ترکیب مییابد و با مفهوم مختلف به کار گرفته میشود. توجه شود که این فقط در رابطه با مفعول با واسطه در می باشد. پسوند حالت مفعول با واسطه در یا دادا و کلمه کی را می توان با اسم و یا با ضمیر شخصی ترکیب داده و به شکل مندکی، سندکی، اونداکی با مفهوم آنچه که در پیش من است و یا حسندکی
و لا لدکی با مفهوم آنسه که در پیش حسن است و یا لاله است به شکل کلمه انعکاسی به کار گرفته می شود و بدین سان آن را به جای جمله طولانی به عنوان یک کلمه ترکیبی کوتاه شبیه جمله استفاده می شود. پس وند حالت در دعدا و کلمه ربطیکی به شکل زیر با ضمیر شخصی ترکیب می‌یابد و با مفهوم آنچه که در پیش من است به کار گرفته می‌شود. از اینکه آخرین حرف کی صدا دار است، در نتیجه در حالت‌های تصریفی یک ان اضافی به خود می‌گیرد و به شکل جدول زیر صرف می‌شود. لطفاً به جدول زیر توجه کنید. شماره این شماره هستند: نام ضمایر شخصی، حالت به، حالت در، حالت از، حالت را و اضافه یا حالت ملکی. اینها نام ضمایر شخصی من، سن، او، بیز، سیز، اونلار هستند. اونلار با کلمه کی به شکل منده کی، منده کینه، منده کینده، منده کیندن، منده کینی، منده کینین به کار گرفته می شود. سن، سندکی، سندکینه، سندکینده، سندکیندن، سندکینی، سندکینین و یا او، اوندکی، اوندکینا، اوندکیندا، اوندکیندان، اوندکینی، اوندکینین. بیز، بیزدکی، بیزدکینه، بیزدکینده، بیزدکیندن، بیزدکینی، بیزدکینین. سیز، سیزدکی، سیزدکینه، سیزدکینده، سیزدکیندن، سیزدکینی، سیزدکینین. اونلار، اونلاردکی، اونلاردکینا، اونلاردکیندا، اونلاردکیندان، اونلاردکینی، اونلاردکینین. توجه: ترکیب کلمات و پسوندهای مذکور به شکل من، مندکی می باشد که عمل کرده همچون ضمایر انعکاسی می باشد. برای مثال کیمدکی یعنی بیزدکی. سوال کیمدکی، جواب بیزدکی. بیزدکی یعنی آنچه که در پیش ما است. سیزدکی آنچه که در پیش شما است. چنانکه ملاحظه می شود با علامت تصریفی ده همراه کی بدین شکل کلمه‌ای ساخته می شود که به عنوان جمله به کار گرفته می شود. نردکی، کلمات سوالی، نردکی، نیردکی، بویردکی، اویردکی و غیره به کار گرفته می شود. کلمات مذکور را می توان با خط عربی در ترکیبات مختلف نوشت. مثال مندکینین و یا مندکینین، سندکینین و یا سندکینین و غیره. پسوند ده همراه اسم به شرح زیر با کلمه ربطی کی ترکیب می یابد و به شکل حسندکی با مفهوم آنچه که در پیش حسن است به کار گرفته شده و در حالتهای تصریفی صرف می شود. لطفاً به حالتهای تصریفی این جدول نیز توجه کنید. حالت فاعلیت حسن دکی، الدکی، گلدکی، گلدکی، رسولدکی، یولدکی. حسن دکی نه، حسن دکینده، حسن دکیندن، حسن دکینی، حسن دکینین. الدکی، الدکینه، الدکینده، الدکیندن، الدکینی، الدکینین. گلدکی، گلدکینه، گلدکینده، گلدکیندن، گلدکینی، گلدکینین. گلدکی، گلدکینه،
güldekinde, güldekinden, güldekini, güldekinin. Resuldaki, resuldakına, resuldakında, resuldakından, resuldakını, resuldakının. Yoldaki, yoldakına, yoldakında, yoldakından, yoldakını, yoldakının. Təvəccüh, kəlamat-ı cədvəli məzkur əsli bəxş tərkib miyabən. Misal, Həsən də ki, Həsən es də əlamət təsrifi ki, علامت ربطی هست که در اینجا به همدیگه ربط داده شده یا وصل شده و به شکل حسندکی در می آید. یعنی آنچه که در پیش حسن است مفهوم می دهد. در رابطه با کلمات جدول مذکور همانند سوم شخص مفرد با پسوند صرفی دیر با مفهوم چه کسی و یا چه چیزی مورد سوال و جواب قرار می گیرد. مثال کیم دکینده دیر، حسن دکینده دیر، من دکینده دیر، سن دکینده دیر، ندکینده دیر، اون دکینده دیر، اون دکینده دیر. اگر کلمات ترکیب یافته با اسم انسان آغاز شود با خط لاتین اولین حرف آن درشت نوشته می شود. مثال حسن دا چنده رسول دا چه یا اله. اینجا اشتباهی کوچک نوشته شده. حالت مفعول با واسطه با حرف اضافی از در زبان ترکی چخما درومو و یا دندان حالی نامیده می شود و با هماهنگی کوچک به کار گرفته می شود. مثال کلماتی که آخرین حرف صدادار آنها با آهنگ پایینی می باشد. من کتاب و اوندان آلرام. من کتاب را از او می گیرم. او برادان گدیر. او از اینجا می رود. هوا سویوگ دور اتاقدان اشیه چخماین. Otaqdan, kitabı Yaşardan aldım. O Qarabağdan gəlir. Su dağdan gəlir. Bu yarpaq o ağacdandır. Qapı taxtadandır ya təxtədəndir. کلماتی که آخرین حرف صدادار آنها با آهنگ بالایی می باشد. او اشیدن گلیر. اشیدن گلیر. او از بیرون می آید. او سندن کسور. او سندن کسور. او از تو قهر می کند. او اشتن بیزه چورک چخماز. اشتن. Səndən bizə xeyir gəlməz. Onlar gəzməkdən gəlirlər. Sən bu kitabı kimdən aldın? Mən bu kitabı Həsəndən aldım. Çünki mülahizəm şəvəd, huruf izafi əz, məhul bavası, əşqal müxtəlif zir, bedinsan, bekar girifte mi şəvəd. حالت باواسطه با حروف اضافی از یا دندان در جمله با مفهوم مفاهیم مختلف زیر به کار گرفته می شود. یک به شکل بیان اهلیت. او هارادان گلیر. او از کجا می آید؟ او تبریزدن گلیر. او از تبریز می آید. او تهراندندر. او زنجاندندر. او امریکادان گلیر. او آذربایجاندندر. او قراباغدان گلیر. او زنجاندان گلیر. به شکل حالت از
او از کجا می آید؟ او اشتن گلیر، او از کار می آید. او ایودن چخته، او آلش ورشتن گلیر. او باغدان گلیر، او چلدن گلیر، او برادان جدی. به شکل حامی بودن، طرفدار، هواخواه بودن، او کیمدندر؟ او طرفدار کی است؟ او بیزدندر، او از ما است و غیره. او بیزدن دیل، او از ما نیست، طرفدار ما نیست. او سولچولاردندر، اون از چپیاست. او ساغچولاردندر، اون از دستراستی هاست. او هیچ کیمدن دیل، او از کسی نیست. فرم دیگر از چه موادی است؟ او از چه چیزی ترکیب یافته است؟ او ایو ندندر، آن خانه از چه ساخته شده است؟ او ایو پالچکدندر، آن خانه از گل ساخته شده است. او ماشین دمیردندر، آن ماشین از آهن ساخته شده است. او قاپه ندندر، او قاپه دمیردندر. او قاپه تختدندر یا تختدندر، به شکل تشبیهی و وصفی. او ایو اوندان اوجادر، اوندان. او گل اوندان گزلدر، بو اوندان یخشدر، این از آن بهتر است. او آغاچ او آغاچدان اوجاراقدر، او ایو و ایودن اوجاده. در رابطه با حالت مفعول با واسطه از یا ترکی دندان به اشعار زیر توجه کنید. تدگرگود اپول اپول یروشندن، اصلان چمی دروشندن. هنری اغول اتادان مه گرر اورنر، یخسا اتا اغولدان مه اورنر. وهابزاده خبرمیز اولمور گلشمیزدن، اینانا بیلمیریک گتمیمیزدن. یورولدوک زمان، زمان بو وروشتان، بو قالدان، عمر یولو مجهولدان. علی واحد چخ ای قانیچن یرتیجی، چخ تورپاغیمیزدن. خائن گوزونو چک درمیزدن، داغیمیزدن. توجه، با پسوندیدن میتوان فعل را به فعل فعالیت صفتی تبدیل کرد. حالت مفعول بیواسطه را در زبان ترکی بلمه درومو یا بلمه درومو و یا ای او او حال نامیده شده و با هماهنگی بزرگ صرف میشود. مثال یک، در واقع کلمه‌ای که آخرین حرف صدادار آن با آهنگ بالایی باشد به شرح زیر در حالت‌های تصریفی به کار گرفته می‌شود. مثال معنی سعنه بیزی سیزی، او بیزی سویر، او ما را دوست دارد. بیز اکزو گرورک، ما گاو را می‌بینیم. من گلو دردم، من لالنی گردم. سن کتابی کیمه وردین؟ من کتابی حسنه وردم. کلماتی که آخرین حرف صدادار آنها با آهنگ پایینی باشد به شرح زیر صرف می شود. سن اونو گرورسن، تو او را می بینید. سن آغازی کسیرسن، تو درخت را می برید. من ده اونو گردم. سن رسولو گرمدین می؟ من یاشارو گردم. من کوزونو گودم. من سویو ایچتیم. من توزو چکتم. در رابطه با بکارگیری حالت بیواسطه را، ای، ا، او و او به اشعار زیر توجه کنید. فیزولی ای کنل عمرمو
وردین یله آشیکلی گیله باخما هر انسلب و گل روخه آه اتمه داه بنی خزر مرمر دیوارلارا چرپادی özünü ölüm şovçeti ile dedi sözünü Zeynal Cebbarzade karanlığı çektin dara şefek saçtın her diyara penah oldun mezlumlara güzel azat vatanımız teveccüh اگر آخرین حرف صدادار اسمی صدادار باشد در حالت را یک حرف ان به خود می گیرد مثال نه نه نی علی نی گوزو نو و غیره